سلام به همه دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز بنا به درخواست این دوست عزیزمون و یه سری دیگه از دوستان همراهمون یک ویدیو آموزشی براتون در نظر گرفتیم که برای افرادی مناسب هستش که کمردرد دارن ولی منع پزشکی ندارن. پس بنابراین اول از همه از پزشکتون اجازه بگیرید. اگر بهتون اجازه تمرین دادن این ویدیو به شما خیلی کمک میکنه. حالا انواع مشکلاتی که مثلا دیسک بیرون زده هست، تنگی کانال نخاعی، حتی مشکلات سیاتیک که ممکنه در انتهای کمر هم احساس بشه، این ویدیو میتونه که بهتون کمک کنه. و فقط یه صندلی نیاز داریم، یعنی قراره که امروز یه سری تمرینات با صندلی رو در عین کمردرد انجام بدیم، به شرط اینکه پزشکمون اجازه تمرین داده باشه. خب آماده میشیم. روی صندلیتون که یه صندلی ساده هست بنشینید. اول میخوایم یکم بدن رو و ذهنمون رو آماده کنیم، ریلکس کنیم. لطفاً طوری بنشینید روی صندلیتون که کف پاهاتون حتما روی زمین قرار بگیره. اگر فاصلش طوریه که پاهاتون رو زمین قرار نمیگیره، بیاین جلوتر و میتونید پشتتون رو اگه نیاز دارید یه تکیهگاه قرار بده. یعنی مثلا یه بالش بذارید که اگه تکیه ندادین به صندلی کمرتون اذیت نشه. لطفاً شانه ها رو رها کنید. دست ها میتونه روی ران هاتون باشه یا آویخته باشه از طرفین. چشم و دهان آرام بسته. توجه رو ببرید به وضعیت نشستتون روی صندلی. زاویه پاهاتون رو، اون قسمتی که زانوتون تشکیل شده، بهش توجه کنید. ببینید که آیا کاملا این زاویه 90 درجه هست. اگر زاویه کمتر از 90 درجه هست، یک کوچولو پاتون رو جلوتر بیارید که به زانوتون فشار نیاد. آگاهی رو ببرید به تماس پاهاتون، کف پاها با زمین. سطح زیر کف پاها رو لمس کنید، حس کنید. آگاه باشید از تماس کف دستها با رانهاتون اگر دستها روی پاها هستند. اگر نیستند خود کف دستها رو بهش توجه کنید. آگاهی رو ببرید به شانه ها و گردن. اگر هنوز انقباض دارن با یک دم و بازدم عمیق شانه ها و گردن رو رها کنید. آگاهی رو ببرید به خط بین لبها بدون فشار. دندان ها با فاصله. خط بین پلک ها بدون فشار. آرام بسته. حالا شروع کنید به تنفس آرام شکمی. یعنی وقتی که دم میگیرید ورود هوا به حفره های بینی، فضای شکم و ناف شما کمی به جلو و طرفین پر میشه، حالت گنبدی میشه. و موقع بازدم یعنی خروج هوا از حفره های بینی، فضای شکم و نافتون رو شل میکنید. لطفاً ضربه نزنید. بسیار آرام به این تکنیک ادامه بدید. دم و بازدم های آرام شکمی. دقت کنید که در طول تمرین ستون فقرات شما صاف و کشیده باقی بمونه. پشتتون گرد نشه. حالا تنفس شکمی رو رها میکنیم. به نفسهای عادی برمیگردیم. ذهناً نیت میکنیم که قراره تمرینات یوگا رو انجام بدیم. حالا پالمینگ کنید. کف دستاتون رو به همدیگه مالش بدید. اگه گرم نمیشه به لباستون بکشید گرم بشه. میذارید روی چشماتون، صورتتون. آروم چشم‌ها رو باز میکنیم و دست‌ها رو کنار میزنیم. حالا ذهن و بدنمون آماده تره برای انجام آساناها. خب ببینید، میخوام که دستاتون رو قشنگ رها کنید از طرفین. اول از محدوده مچ شروع میکنم. پنجه پای راستم میاد بالا ولی پاشنه رو زمینه. برش میگردونم. حالا پنجه پای چپم. اینو میخوایم که یه 5 جفت با هم دیگه انجام بدیم. 2 دم و بازدم از بینی. 3 4 5 و 5.
خب یه چند لحظه استراحت کنید، ببینید روی ساقتون چطور جمع شد توی تمرین، ولی پشت ساقتون الان چه حسی داره. حالا میریم عکسش رو انجام میدیم. ببینید این دفعه من پاشنه رو جدا میکنم، برمیگردم. اینم یه 5 جفت خیلی آروم انجام میدیم. ببینید الان چطور پشت ساقتون اون عضله دوقلو که بهش عضله جوانی یا بعضیا میگن عضله پیری اطلاق میشه، خوب داره روش کار میشه. چرا این اسم روش گذاشتن؟ چون ملاک سن واقعی شما کارکرد این عضله هست، نه سن شناسنامه شما. پس الان داریم روی این عضله هم کار میکنیم. خب استراحت میکنیم، به اثر تمرین توجه میکنیم. برای تمرین بعدی میخوایم روی زانوهامون بیشتر کار کنیم و البته اتصال فمور به لگن. پای راست رو کمی میارم بالا در حد توانم. اگه مثلا آرتروز دارید و محدودیت دارین، خب زیاد پا رو بالا نمیارید. بدنتون کج نشه، لطفاً راستای بدن رو نگه دارید. اینم یه 5 جفت آرام میاریم بالا. 3 دم بازدم، راست و چپ. 4 دم بازدم، از بینی باشه لطفاً دم و بازدم ها. 5 بسیار عالی. باز استراحت میکنیم. ببینید آیا بیشتر محدوده 4 سر رانتون درگیر بود تو این تمرین یا اتصال ران به لگن، اونجایی که مفصل فمور شما میره توی حفره اسیتابلوم، یعنی حفره لگنی، بهش توجه. خب حالا تمرین بعدی برای دوستانی هم که مشکل سیاتیک دارن خیلی مفیده، هرچند که ما اینجا ویدیو کاملتون رو براتون به اشتراک میذاریم، لینکش هم توی دیسکریپشن قرار میدیم که اگه خواستین تمرین اختصاصی خودتون رو انجام بدین با این ویدیو بتونید که تمرین کنید. ببینید من پای راستم رو به این شکل بلند میکنم، حدود قوزک خارجی پای راست رو میذارم روی ران پای چپم، آروم اینو هل میدم، رها میکنم. 2 3 خیلی آروم و نرم. 4 و 5. خب حالا دو طرف پا رو میگیریم، در حد توانمون پا رو به خودمون نزدیک میکنیم و برمیگردونیم. دوستانی که توی درد سیاتیک هستین قاعدتا خیلی نمیتونید اینو بلند کنید، یا اونایی که محدودیتی دارین تو لگن، مثلا پروتز دارین، مثلا پوکی استخوان شدید دارین، پس لطفا فشار نیارید. دوستان کمر دردیمون هم همینطور فشار نمیارید به هیچ وجه. پس 5 تا هم به این شکل تمرین رو به نرمی اجرا میکنیم. بعد یه چند لحظه استراحت کنید، پای راست و چپ رو با چشم‌های بسته مقایسه کنید. 2 تا تمرین رو پای راست انجام دادیم که هنوز رو پای چپ انجام ندادیم. تفاوت 2 تا پا رو بهش توجه کنید. حالا میریم سراغ پای چپمون. همین 2 تا تمرین رو تکرار میکنیم. تمرین اول چی بود؟ به این شکل هل میدم، خیلی نرم رها میکنم. تهاجمی لطفاً برخورد نکنید با بدنتون. 3 4 شکمتونم ول نشه لطفا، یه کوچولو محدوده کور رو نگه داریم. خیلی عالیه، مرسی. حالا 2 طرف رو میگیره در حد توان. ببینید من بالا تنم اصلا خم نمیشه جلو و گفتم اگر بچه ها نیاز دارید حتما یه بالش یا حتی 2 تا بالش بذارید پشتتون که اون فاصله بین کمر و تکیهگاه صندلیتون پر بشه و به کمرتون فشار نیاد. پس اینم یه 5 دور در حد توانم بلند کردم و برگردوندم. حالا استراحت میکنم. دوباره میتونید چشما رو ببندید، به اثر تمرین توی 2 تا پا توجه میکنید. ببینید که از قسمت انتهای کمر به پایینتون چقدر حسهای جدید ایجاد شده، چقدر پایین تنه حسش با بالا تنه متفاوت شده. خب چشما رو باز میکنیم. میخوام یه چرخش به شانه بدین، دستاتون رو از طرفین رها کنید. خیلی کم از همین سمت راست خودتون آروم خم میشید. زیاد نمیخوایم بیایم پایین چون نمیخوایم به کمرمون فشار بیاد. بعد دست چپ رو به این شکل در راستای خودش میارم بالا. یه دم و بازدم شکمی که با هم دیگه تمرین کردیم اول کلاس، اون رو انجام میدیم. بعد دست رو برمیگردونم، میام وسط. حالا سمت چپ آروم، خیلی خم نمیشم. دستو میارم، یه دم و بازدم شکمی، قشنگ شکمو پر کن با بازدم یه کوچولو شلش کن، دستت برمیگرده، میای وسط. یه دور دیگه با هم اجراش میکنیم. پس اصلا فشار نمیاریم. بچه‌ها سمت چپ لگن نباید سبک بشه، نباید بپره بالا. نکته مهمیه. برمیگردم دوباره سمت دیگه، مرسی. دم و بازدم شکمی که خود به خود کمی سینه‌ای هم میشه. مرسی. خب همین 2 دور کافیه. حالا آماده هستیم که یه پیچ ملایم انجام بدیم. دوستان کمر دردی، پیچ ها معمولا برای شما
با شدت و حدت نباید انجام بشه. خیلی دقت کنید، به ویژه دوستانی که دیسک بیرون زده دارین. حالا بچه‌ای که دیسک بیرون زده دارین، ما ویدئوی اختصاصیتون هم اینجا براتون میذاریم که اگه خواستین جداگانه تمرین داشته باشید بهش بپردازید. لینکش هم که طبق معمول توی دیسکریپشن براتون قرار میدیم. حالا پس مایی که مشکل کمر درد داریم، پیچمون باید بسیار ملایم باشه. پس بنابراین از همینجا دستمو میبرم بالا، میارم همین کنار رانم، خیلی نمیرم عقب. ببینید چقدر این آستانه پیچش من کم هستش. و اگه مشکل سرگیجه هم دارید، اصلا لازم نیست سر رو بچرخونید به طرفی، میتونید همین روبرو نگهش دارید. خب میتونید از فراز شانه راستتون نگاه کنید. دم و بازدم شکمی تا 5 نفس حد اکثر حتما شکمی نفس میکشیم که از تحالمون هم خوب بتونیم محافظت کنیم. برمیگردیم وسط، دوباره دستو میبریم بالا، میپیچیم به چپ. پس ببینید آستانه پیچ من خیلی کوچیک هستش. تنفس شکمی دارم، شانه رهاست. میتونم سر رو بنا به شرایط گوش داخلی و میانیم انتخاب بکنم که توی چه زاویه‌ای قرار بگیره، ولی ثابت نگهش میدارم. برمیگردم، یه دور دیگه تکرار میکنیم. ببینید که با تکرار آیا گرم میشه بیشتر فضای میانیتون، قسمت شکم؟ آیا احساس میکنید که ضربان قلبتون افزایش پیدا کرده؟ درسته. برمیگردم، دوباره دستو میبرم، میپیچم. ببینید میزان پیچشتون بدون اینکه تلاش مضاعفی بکنید انگار کمی افزایش پیدا میکنه. درسته. خب تموم که شد دور دومم، کافیه استراحت میکنم. به گرما و حتی تعریقی که ممکنه داشته باشم آگاه هستم، توجه میکنم. حالا یه تمرین خیلی خوب داریم، منتها چه دیسک بیرون زده دارید چه تنگی کانال نخاعی دارید، باید اینو خیلی محدود انجام بدید. حالا اسم تنگی کانال نخاعی اومد برای دوستانی که این مشکل رو دارید. ویدیو اختصاصیتون هم اینجا میگذاریم که تمرین کنید. تمرینیه که در واقع این تمرین که الان می‌خوایم انجام بدیم مارجری آسانا هست. مارجری آسانا معمولا تو حالت 4 دست و پا مثل یه گربه انجام میشه دیگه، اما ما می‌خوایم رو صندلی انجامش بدیم. چه جوری این کارو می‌کنیم؟ کافیه که فقط اون حرکت و قوسی که به ستون فقرات داده میشه رو شبیه سازی بکنیم رو همین صندلیمون. ببینید به این شکل با یک دم سر و لگن رو به عقب تیک میزنم، یه قوسی میدم به کمرم. از این زاویه اگه منو نگاه کنید بیشتر متوجه میشید. منتها توی این وضعیت اون دوستانی که تنگی کانال نخاعی دارید خیلی قوس رو نباید زیاد اجرا کنید، کمتر. و بعد به این شکل با بازدم میبینید مثل یه گربه دارم پشتم رو گرد میکنم. باز توی این وضعیت حالا دوستانی که دیسک بیرون زده دارید خیلی نباید قوس بدید. پس بنابراین لطفاً احتیاط کنید و خیلی نه از این سمت قوس بدید و نه از این سمت. اما وقتی که ملایم انجام میدید بسیار تمرین معجزه آسایی هستش. خب از الان با هم دیگه 5 دور انجام میدیم. دم و بازدم. از انتهای ستون مهره ها پشت رو گرد کنید. دوباره دم، یه ذره چانه رو میدم بالا، نگاهم بالا و بازدم. شکم به داخل کشیده میشه. 3 دم، شانه رها. بازدم. 4 دم. بازدم و 5 دم و بازدم. خب استراحت میکنم. باز گرمم شده. یه گرمای دلپذیر رو ممکنه که در مسیر ستون مهره ها و ارکتور اسپاین ها، مولتی فیدوس ها، اون راست کننده های ستون مهره ها احساس کنم. بهش توجه میکنم. حالا یه تمرین دیگه میخوام بهتون بدم که خوب کشش پهلو داشته باشیم و اون عضله پشتی بزرگ یعنی لاتیسیموس دورسی رو هم روش کار کنیم که خیلی از کمردردها میتونه به خاطر انقباض این سری عضلات باشه. و چون میخوایم ضربدری کار کنیم خیلی روی کارکرد مغز شما هم میتونه تاثیرگذار باشه. دستمو همینجوری که آویزون کردم دست راستمو از جلو میارم بالا با دم، بعد جای دستا رو عوض میکنم. این تمریناتی که ما به شکل ضربدری اجرا میکنیم برای عزیزانی هم که مشکلات نورولوژیک از قبیل مثلا آلزایمر، پارکینسون و حتی مثلا تومورهای مغزی دارن بسیار میتونه مفید باشه. پس این تمرینات ضربدری رو دوستان مربی در نظر داشته باشید. به افرادی که این مشکلات رو دارن تو کلاساتون حتما ارائه بدید. خب از الان میشماریم با هم. دم 1، بازدم 2، بازدم، شانه رها 3، بازدم 4، بازدم 5 دم
و بازدم. دیدین من حتی جای دم و بازدم رو هم عوض کردم. شما وقتی عادت هاتون رو تغییر میدید هم روی نورون های مغزتون بسیار تاثیر میذارید و میتونید سیناپس های جدید رو ایجاد بکنید. خب استراحت میکنید، به ضربان قلب توجه میکنید، به گرمایی که ایجاد شده، تعریقی که ممکنه داشته باشید. حالا یکم بریم روی قفسه سینه، پکتورالیس ها و از اون طرف اون محدوده تراپزیوس که بین دوتا کتفه کار بکنیم. دوتا دستمون رو به این شکل کف دستا رو با هم دیگه مماس میکنیم، یه قفل چانه، یعنی چانه رو به داخل میکشیم. بعد دستا رو مثل یه پرنده از طرفین باز میکنیم، چانه به جلو و بالا. اینجا دم و بعد که جمع میکنیم بازدم. دو دم، قشنگ باز کنید قفسه سینه، بازدم. سه دم، دستتون نیفته پایین. ببین این غلطه، این درسته، در راستای شانه، بازدم. چهار دم، بازدم. لطفاً دهان بسته با بینی نفس میکشید. 5 دم و بازدم. مرسی. باز دستتون رو میتونید آویزون کنید. اگه نیاز داره تاب بخوره اصلا نگهش ندارید، اجازه بدید تاب بخوره. به ضربان قلب، به تپش قلب آگاه باشید، به گرمایی که ایجاد شده. حتی ممکنه بیقرار شده باشید تو فضای قفسه سینه، کلافگی داشته باشید، اشکال نداره، بهش توجه میکنید. خب تمرین بعدی یه حالت نیمچه تخلیه هم داره. ببینید دستمون آویزونه، با یک دم شانه ها رو از طرفه میاریم بالا، یه کوچولو نفس رو نگه دارید، زیاد نه، و بعد یه آه از دهان و همزمان یک بار شانه ها رو رها میکنیم. 2 دم، یه حبس کوچولو، بازدم از دهان. 3 دم، 4 دم، حبس، بازدم. 5 دم. مرسی. یه احساس رهایی خوبی بعد این تمرین دارید. انقباض‌های ناحیه گردنی و شانه‌ای رو میتونه که این تمرین به شما کمک کنه که برطرف کنید. ولی برای حسن ختام هم میخوام که یه تمرین گردن بهتون بدم که اگه همچنان انقباض دارین توی ناحیه کاملا برطرف بشه. خیلی آرام. ببینید من با نوک بینیم روی صفحه فرضی مقابلم با چشم‌های باز شروع میکنم دایره زدن. پس ببین این غلطه. من کره ترسیم نمیکنم، دایره دارم میزنم. دستام هم میتونه آویزون باشه. لطفاً عینک نداشته باشید. 5 تا از راست بشمارید، خیلی آهسته، تون حرکت نمیدیم. چشمامونم بازه که حتی المقدور سرگیجه نگیریم، چون اگه چشمو ببندین احتمال سرگیجه بیشتره. خودتون لطفاً بشمارید 5 تاتون رو از راست و بعد 5 تا هم از چپ. آهسته، آرام. این جزء تمریناتیه که اگه آرتروز گردن دارید خیلی به دردتون میخوره. ولی حالا دوستان که مشکل آرتروز گردن دارید، ویدئوی اختصاصیتون هم اینجا براتون میگذاریم که اگه خواستید تمرین بکنید. خب میخوایم بریم که بعد از این آسانه هایی که داشتیم حالا باز یک ریلکسیشن رو در انتها تجربه کنیم. همینجور که نشستید میتونید دستاتون آویزون باشه یا روی پاهاتون باشه. آرام چشم ها رو ببندید. توجه رو ببرید به اثر تمرینات امروز بر بدنتون. از پایین ترین قسمت، از کف پاهاتون بدنتون رو بررسی کنید. ببینید چقدر حالش عوض شد با همین چند تا تمرین ساده. آگاهی رو کم کم میاریم بالا، از کف پاها، مچ پاها، قوزک ها، ساق هر دو تا پا، زانوها، رانها، فضای لگن، گودی کمر، ستون مهره ها، خط پهلوها، فضای شکم، قفسه سینه، جناق سینه، کتف ها و بین دو کتف، شانه ها، دست ها، از شانه ها تا سرانگشتان دست ها. آگاهی رو ببرید به کل ستون مهره ها از پایین به بالا. 5 مهره کمری در انتها اون پایین. 12 مهره پشتی که در ادامه میاد بالاتر و 7 مهره گردنی. کاملا رها. کاملا رها. آگاهی رو ببرید به دور تا دور گردن، جلوی گردن، پشت گردن، کاسه سر. آگاه باشید از پس سر، تاج سر، پوست سر، پیشانی، شقیقه ها، ابروها، بین دو ابرو رها. هر دو پلک بالا، هر دو پلک پایین، خط مژه ها رها. حفره راست بینی، حفره چپ بینی، تیغه میانی بینی، گونه ها و گوش ها،
لبها، خط دور لبها، خط بین لبها، چانه و قبقب، گردی صورت. تمام بدن رو از بالا به پایین مثل یک آبشار کاملا رها کنید و در عین حال پشتتون صافه. کاملا رها، کاملا رها. کم کم آگاهی رو دوباره به بدنتون برگردونید. به تماس پاها با زمین توجه کنید. تماس دستها با پاها. حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدید. پالمینگ کنید. خوب دستا رو گرم کنید. بذارید روی چشمهاتون. آروم چشمها رو باز میکنیم. دستا رو کنار میزنیم و ناماسته. خوش آمدید به این جهان. دوستان عزیزم، براتون پلیلیست کامل ویدیوهای یوگا با سندی رو اینجا گذاشتیم. میتونید که تمرین کنید. شاد باشید.